بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا و با سلام خدمت شما دانشجویان عزیز. با جلسه نهم درس برنامه‌نویسی سخت افزار در خدمت شما عزیزان هستیم. ضمن آرزوی توفیق و سلامتی برای همگی دوستان عزیز، یک 7-8 دقیقه رو صبر می‌کنیم تا بقیه دوستان هم به جمع کلاسیمون بپیوندن و بعد انشالله مطالب در واقع تدریسی این جلسه رو آغاز خواهیم کرد. ضمن اینکه برای آزمون میان ترمی که در جلسه آینده در سایت سمیار برگزار میشه و در خب همونطور که مستحضر هستید، با در واقع یک سری از برنامه‌های آموزش زبان آردوینو در این جلسه هم در خدمتتون هستیم. توی این جلسه که جلسه سوم درسی آردوینو هستش و همونطور که در جلسه دوم آردوینو مشاهده کردید، اومدیم و با استفاده از در واقع برنامه گریدزین اومدیم استفاده کردیم و یک در واقع محیط برنامه‌نویسی رو برای بورد آردوینو سری یونو برای قطعاتی مثل روشن کردن LED به همراه یک مقاومت 10 کیلو اومی و یک برد رو در جلسه قبل و در واقع در موردش صحبت کردیم و نحوه برنامه‌نویسیش توضیح دادیم که تونستیم با استفاده از پین شماره 9 میتونستیم یک LED رو خاموش رو روشن بکنیم و به صورت چشمک زد اونها رو تونستیم روشن خاموش بکنیم تا به صورت متناوب عملیات چشمک زدن رو انجام بدیم. خب ما میخوایم با استفاده از همین برنامه در واقع یک LED دیگر رو به برنامه اضافه بکنیم که با استفاده از در واقع LED دوم بتونیم در واقع برنامه‌ای بنویسیم که به صورت همزمان یا به صورت متناوب پشت سر هم در واقع LED ها چشمک بزنن و توی برنامه قرار بگیرن. من حضور جناب آقای کریمی نژاد عزیز رو هم محمد رضا کریمی نژاد عزیز رو هم ثبت میکنم و همچنین حضور جناب آقای مهدی صادق خلیفه هم ثبت شده بود و مطالب رو ادامه خواهیم داد. بله، مطالب جلسه پیش رو هم در ادامه در واقع این برنامه جناب یاوری مرور میکنم که دوستان متوجه بشن که به چه صورت ما از زبان برنامه‌نویسی آردوینو که بیشتر به زبان سی در واقع نزدیک هستش استفاده میکنیم. دقت داشته باشید دوستانی که حالا به هر نحوی نتونستن تمرین جلسه قبل رو انجام بدن، این جلسه هم فرصت دارن که تمرین جلسه قبل رو برای من ارسال بکنن، مشکلی نداره. تا پایان این هفته میتونن در واقع تا پایان روز پنجشنبه این هفته و یا جمعه این هفته میتونن تمرین هفته گذشته رو هم برای من ایمیل بکنن و یا توی سایت سمیار اون رو بارگذاری بکنن. این هم ارفاقی باشه برای دوستانی که حالا به هر نحوی نتونستن در واقع جواب تمرین رو برای ما ارسال بکنن. خب اگر سوال خاص دیگه نیستش بریم سراغ مطالب درسی اینجاست. ممنون از ما. خب همونطور که داشتیم عرض می‌کردیم خدمتتون، ما توی وسایلی که نیاز داریم رو از قسمت پنل سمت راست اضافه در واقع استفاده می‌کنیم و ابزار رو اد می‌کنیم. LED هامون رو دو تا اد می‌کنیم، یکیش رو رنگش رو تغییر میدیم، زرد می‌کنیم و دیگری رنگ قرمز باقی بمونه. مقاومت نیاز داشتیم یا قطعه آردوینو رو سرچ می‌کنیم
آرمیا یونو رو انتخاب میکنیم و وارد صفحه میکنیم. خب تو بخش بریدبورد ها هم یک بریدبورد رو وارد صفحه میکنیم و چون این بریدبورد حالا برامون بزرگ هست میتونید حالت در واقع سایز مینیموم اون رو یا کوچکتر اون رو استفاده کنید و از اون استفاده کنید. خب قطعات رو جابجا میکنیم. دو تا مقاومت هم نیاز داریم که به صفحه ما اضافه بکنیم و از قسمت مقاومت ها دو مقاومت رو هم اضافه میکنیم که مقاومت اول و دوم رو برای در واقع LED قرمز و زرد در نظر. خب مقدار 220 اوم رو برای مقاومت ها ست میکنیم و مقدار خوبی هستش. بعد در واقع GND رو به بریدبورد رو متصل میکنیم، مقاومت رو وصل میکنیم و بعد یکی از پایه‌های در واقع LED رو متصل میکنیم به مقاومت و همچنین مقاومت بعدی رو متصل خواهیم کرد به بریدبوردمون و پایه شماره 7 و شماره 8 از برد آردوینومون رو هم اختصاص میدیم به ورودی هایی که مربوط به روشن کردن LED زرد و قرمز هستش. جای سیم ها را هم تغییر درست انجام میدم. گرانتی زمینمون هم نشکل هست. این هم از LED زرد. خب پس الان اگر دقت داشته باشید دقیقا میتونید پایه ها رو چک بکنید که به در واقع بریدبورد اون به چه صورت وصل شده و در واقع نحوه اتصال رو دقت بکنید و مورد بررسی کنید. خب پایه مثبتش به پین شماره 10 و پایه مثبت در واقع LED قرمز رو هم به پین شماره 9 متصل کرد. پس از پین شماره 10 برای LED زرد رنگ استفاده می‌کنیم و پین شماره 9 هم برای روشن کردن LED قرمز. بریم سراغ در واقع مدارمون. همونطور که مدار در واقع اون درست هستش و میریم به قسمت برنامه و برنامه رو مجددا مورد بررسی قرار بدیم. خب دقت داشته باشید برنامه قبلی که نوشته بودیم برای روشن و خاموش کردن LED قرمز رنگ بود. توی قسمت لوپ از اون استفاده کرده بودیم و با استفاده در واقع دو تایم در واقع وایت تایم در واقع متغیر ویت تایم آن و آف تونستیم با استفاده از دستور در واقع دیلی تأخیری رو ایجاد بکنیم که حالا مقدارش رو بر اساس حالا متغیرمون میتونستیم تغییر بدیم و زمان روشن و خاموش شدن رو کنترل بکنیم که LEDمون به چه صورت روشن و خاموش خواهد شد. خب جناب آقای علی طالب علم هم که به جمعمون پیوستن حضور ایشون رو هم من ثبت کردم. خب ادامه میدیم مطالب رو. خب زمان و در واقع روشن شدن و خاموش شدن ها رو اختصاص دادیم. در بخش ستاپ هم اینپوت بودن و آوتپوت بودن LED قرمز و زرد رو باید مشخص کنیم. خب پس ما میایم از در واقع تایم رایت LED در واقع زرد رنگمون رو هم مشخص میکنیم که در واقع پین شماره 10 هستش و اون رو در واقع کامنتش هم می‌نویسیم که
معرفی پین شماره 10 برای روشن و خاموش کردن LED زرد رنگ هستش. خب بریم توی قسمت بعدی. در واقع بخش مربوط به دیلی رو کپی کنیم و مجددا اون رو پیست بکنیم و روشن و خاموش شدن رو در واقع تایمش رو یکیش رو برای LED زرد قرار بدیم، یکیش رو برای LED قرمز رنگ. این پایینی رو من LED قرمز رنگ در نظر میگیرم و این رو معرفی میکنیم به LED زرد رنگ. پس زمانی تأخیری در واقع روشن و خاموش شدن LED ها رو هم اینجا ما تعریف کردیم قبل از در واقع حلقه اصلی برنامه. خب میتونید عناوین متغیرها رو هم حروفش رو از نظر کوچک و بزرگ بودن درست بکنید که دچار مشکل نشه. خب متغیرهایی رو که لازم بود ما به برنامه معرفی کردیم و حالا باید بریم در برنامه بگیم که این به چه صورت استفاده بشه. و پین شماره 11 رو هم که به صورت جدید در واقع معرفی کردیم، پین شماره 10 رو، اون رو هم باید بگیم که پین در واقع اینپوت هست یا آوتپوت هستش که حالا با استفاده از دستور پین مود و نام متغیر که حالا رد LED هستش یا ببخشید یلو LED هستش، LED پین، این رو هم میگیم که خروجی هست و آوتپوت رو براش مشخص میکنیم و انتهای دستور رو هم با سیمیکولن. من کامنتش هم بذارم که توضیحاتی که مربوط به LED قرمز هست رو کپی میکنم و در اینجا پیست میکنم و می‌نویسم. دقت داشته باشید به حروف بزرگ و کوچیکی که می‌نویسید توی نام متغیرها حساس هستش تا برای دستور به درستی انجام بشه. خب من این رو درست میکنم، کامل دستور قراری رو این همینجا اضافه میکنیم و گفتیم که LED زرد و LED قرمز رو همینجا تعریف میکنیم و بعد میریم سراغ قسمت متغیرها رو تعریف کردیم. حالا بریم سراغ حلقه اصلی برنامه یا لوپ بررسی. خب برنامه اصلی رو توی قسمت ورد لوپ باید وارد میکردیم و میتونیم از همین دستوراتی که برای پین قرمز رنگ هست استفاده کنیم، اون رو کنترل کپی کنیم و مجددا در ادامه اون رو پیست بکنیم و برای پین شماره در پین زرد رنگمون هم این دستورات رو در نظر. خب من این رو کامنت میکنم که مربوط به LED قرمز رنگ هستش و این بخش هم مربوط به LED زرد رنگ هست. اسم متغیرهامون رو هم باید درست بکنیم تا برنامه به درستی کار بکنیم. میتونید اسمها رو کپی پیست بکنید یا خودتون اونها رو بنویسید. خب اگر برنامه رو بخوایم رام بکنیم و لود بکنیم بورد آردوینو، احتمالاً برنامه رو ایراد بگیره به خاطر اینکه ما این متغیر رو به صورت تغییر در واقع میگه که تعریف نشده چون اسمش رو در واقع تغییر دادیم و نوع اسم اون متغیر رو هم مجددا تغییر بدیم و بعد توی قسمت ستاپ هم این مشکل وجود داره، اون رو جایگذاری میکنیم و بعد برنامه رو لود میکنیم و میبینیم که قسمت در واقع تایم هم اونش ایراد داره و اون رو
درست کنیم. پس اون رو هم نامش رو کپی میکنیم و بعد از اون استفاده زمان رو هم درست کنیم. یکیش مربوط به زمان روشن شدن و دیگری زمان خاموش شدن است. خب این هم دستور آموزش برای LED زرد هستش. توضیحاتش رو درست میکنیم و بعد مجددا برنامه رو آپلود میکنیم و میبینیم که دیگه تو این بخش وضعیت برنامه که نوشته شده خطایی وجود نداره و برنامه به درستی آپلود میشه و میتونیم اون رو روی بورد دستیمون مشاهده کنیم. خب میبینید که بورد رو چک کرده و خطا گرفته که پین شماره در واقع 5 هستش و اینجا پورت شماره 9 رو در نظر گرفت. پس ما اومدیم توی قسمت بورد یونو رو انتخاب میکنیم و نوع بورد رو هم پینش رو درست میکنیم و برنامه به درستی آپلود میشه و میتونید ببینید که LED زرد رنگ و قرمز رنگمون بر روی بورد به درستی روشن و خاموش میشه. خب اگر بخوایم در واقع برنامه رو به این صورت بنویسیم که LED قرمز رنگمون 10 بار روشن و خاموش بشه و بعد LED زرد رنگمون روشن خاموش بشه، باید در واقع تعداد این برنامه رو روشن خاموش شدن LED قرمز رنگ رو کپی پیست بکنیم و 3 4 5 6 7 8 9 این 10 باری برنامه رو کپی پیست کردیم برای اینکه این تو رفتگی ها و فرمتش رو درست بکنیم و بر اساس برنامه خودمون باشه میتونید کنترل ای رو بزنید و از قسمت تولز و قسمت فوتو فرمت رو بزنید تا یا کنترل ای کنترل تی رو بزنید تا این کار به درستی انجام بشه. خب برنامه رو آپلود میکنیم و روی بورد مشاهده میکنیم که LED قرمزمون 10 بار روشن و خاموش میشه و LED زرد رنگ بعد از اون 1 بار روشن و خاموش میشه. خب ما با این روش تونستیم LED قرمز رنگ رو 10 بار خاموش و روشن بکنیم و LED زرد رنگ رو 1 بار انجام بدیم. حالا اگر بخوام این روش رو برای تعداد 100 بار برای LED زرد یا قرمز انجام بدیم، می‌بینید که این روش در واقع خیلی طولانی میشه و روش خوبی برای برنامه نویسی در واقع نیستش. خب من حضور جناب آقای سجاد شاه محمدپور رو هم ثبت میکنم و ادامه میدیم مطالب درسی این جلسه. بسیار خب همونطور که عرض کردم خدمتتون این روش برای در واقع تکرار روش خوبی نیست و باید از تعداد حلقه هایی استفاده بکنید که برای در واقع دستورات به صورت در واقع حلقه استفاده بکنید تا اون دستورات به تعداد مورد نظرمون در واقع اجرا بشه. خب پس ما برای حلقه ها از دستور فور استفاده میکنیم به این صورت که می‌نویسیم دستور فور یک متغیر تعریف میکنیم توی پرانتز به عنوان این j مساوی 1 میگیم از شماره 1 شروع بشه و j تا وقتی که کوچکتر از مساوی 10 هستش حلقه‌ای که هستش مجددا تکرار بشه و بعد هر بار که حلقه رو اجرا کرد j رو یک بار اضافه بکنیم و بعد دستورات رو بین دو تا کروشه قرار بدیم. خب اصول دستور فور به این صورت هست که یک متغیر شمارنده‌ای رو تعریف میکنیم و بعد میگیم که از شماره 1
دستورات رو از حلقه شماره 1 تا شروع بکنه، یه دونه بهش اضافه بکن و تا شماره 10 این کار رو عمل از حلقه خارج بشه. خب پس جه ما گره یک بار اجرا میشه، 2 3 تا 10 انجام میده و این دستورات رو تکرار کنه. پس من این دستورات رو وارد حلقه میکنم، کنترل A کنترل T رو میزنم تا فرمت دستورات درست بشه و بعد بررسی میکنیم برنامه رو تا ببینیم به چه صورت. تو حالت اول J1 هستش، شرط برقرار هستش و J کوچکتر از 10 هستش، حلقه تکرار میشه، یه دونه به J اضافه میشه، مرحله برای J2 هستش و برای دومین بار مجددا تکرار میشه، J کوچکتر از 10 هست، یه دونه اضافه میشه و این سیک تا 10 بار تکرار میشه و اینجا وقتی J 10 میشه و دوباره اجرا میشه، یک بار به J اضافه میشه، J 11 میشه و وقتی شرط برقرار نیست از حلقه میاد بیرون و دستور بعدی رو اجرا میکنه. روشن شدن LED زرد هست که یک بار در نظر بگیرید. پس همین کپی بیست هایی که انجام دادیم رو با استفاده از دستور فور تونستیم در واقع این حلقه رو تعریف بکنیم و از یک دستور ساده فور این تعداد دستورات رو انجام بدیم و این حلقه ها رو تکرار رو انجام بدیم. خب برنامه رو مجددا روی بورد آردوینو آپلود میکنیم و میبینید که برنامه به درستی کار میکنیم و LED قرمزمون 10 بار روشن و خاموش میشه و بعد LED زردمون یک بار روشن و خاموش میشه و این حلقه مکرر تکرار میشه و به عنوان یک متغیری که در حلقه فور بود میتونید ما ازش استفاده کنیم برای روشن و خاموش کردن در واقع LED در واقع LED قرمز. پس ما میتونیم از این متغیر تعریف بکنیم به نام رد در واقع ری که تعداد در واقع متغیر روشن شدن در واقع LED قرمز رنگ هستش. متغیرمون رو تعریف کردیم و حالا همون میتونه در واقع حلقه استفاده کنیم و به جای شرط توقف حلقه متغیر رو فراهم کنیم. یک بار دیگه برنامه رو آپلود میکنیم، تست میکنیم ببینیم برنامه درست هست یا نه، مشکلی در حلقه نیست و برنامه به درستی اجرا میشه. بعد برنامه رو آپلود میکنیم و LED قرمز رنگمون میبینیم که 3 بار روشن میشه و بعد LED زرد رنگ یک بار روشن میشه که اونجا جی رو ما 3 قرار داریم. خب زمان روشن و خاموش بودن رو هم میتونید در واقع تغییر بدید برای LED به زرد رنگ و زمان روشن و خاموش بودنش رو میتونید خاموش بودنش رو تغییر بدید. برای LED قرمز هم در همین صورت میتونید کار رو حالا به صورت برعکس انجام بدید. دوباره من آپلود کنید. خب برنامه درستی نوشته شده و آپلود میشه و میبینیم که مدت زمان روشن بودن LED قرمز رنگ کوتاه هستش و حرفمو درستی کنیم. خب برنامه رو ذخیره میکنیم و بعد میتونید تو بعضی از موارد لازم دارید که LED رو استفاده کنید و اطلاعاتی رو از خود برنامه دریافت بکنید و اون رو نمایش بدید و بتونید ازش استفاده کنید و توی برنامه‌های بعدی ازش استفاده کنید و کپی پیست کنید. برای این موارد باید بیاید از پورت سریال در واقع آردوینو استفاده کنید که و داده ها رو به درستی نمایش بدید. قبل از اینکه از پورت سریال رو ما بخوایم معرفی کنیم و ازش داده رو بگیریم
باید شروع به کار اون رو به برنامه آردوینو خودمون معرفی اعلام کنیم. پس به همه خاطر توی قسمت ستاپ از دستور سریال شروع میکنیم، میگیم که سریال بیگین شروع بشه، از پورت سریال رو باز بکنه با در مورد سرعت ریت 9600 و اون رو فعال میکنه. خب من کامنتش رو میذارم. حالا برای اینکه پورت سریال رو باز کردیم میتونیم با اون تعامل بکنیم و داده هایی رو از اون بخونیم و اون رو نمایش بدیم. خب میتونیم توی قسمت لوپ برنامه، من دوست دارم همزمان اینکه چراغم خاموش و روشن میشه شماره در واقع حلقه شماره جی ما یا تعداد دفعاتی که داره LED روشن و خاموش میشه نمایش داده بشه. پس کافیه اینجا بنویسم serial dot print نوع متغیرمون که حالا جی هست و این رو انجام بدیم. ما به همین سادگی میتونستیم پورت سریال رو باز بکنیم و داده هایی که میخوایم رو بخونیم و نمایش بدیم. برنامه رو بررسی میکنیم، آپلود میکنیم روی بورد، درست هستش و الان میبینید که هیچ چیزی برای ما نمایش نمیده. ما میتونیم LED روشن و خاموش میشه، اما پورت سریال رو باید باز بکنیم و چک. خب از قسمت این که برای اینکه بتونید پورت سریال رو ببینید و اون رو بخونیم ببینید چی داره نوشته میشه، ما توی این بخش بر روی سریال مانیتور کلیک میکنیم یا میتونیم از قسمت تولز قسمت سریال نام مانیتور رو باز بکنیم و اون رو مشاهده. خب همونطور که مشاهده میکنید ببینید که در واقع تعداد روشن و خاموش شدن LED قرمز رو ثبت میکنه و پشت سر هم داره این رو فریز میکنه. خب 1 2 3 در واقع LED قرمز، بعد دوباره LED زرد، دوباره LED قرمز رو 3 بار تکرار میکنه. خب اگر ما بخوایم این اعداد رو به صورت خطوط مقضا مشخص بکنیم، به جای در پرینت میتونیم بگیم از دستور پرینت LN استفاده بکنیم تا در خط بعدی اون رو بنویسیم. دوباره پورت سریال رو باز میکنیم، میبینیم که خروجی به چه صورت است. 1 2 3 بله، یا دوباره تو خط بعدی برنامه درستی کار و با هر بار اجرای اون LED قرمز 3 بار تکرار میشه و اون رو ثبت میکنه. برای تعداد خاموش روشن شدن LED قرمز رو من به 10 تغییر میدم و پورت سریال رو با هم چک میکنم. ببینیم که تعداد روشن شدن و خاموش شدن LED قرمز رو به 10 بار ثبت میکنه. یک بار زرد روشن و خاموش میشه و به مجادله حلقه تکرار میکنه. خب حالا اگر ما داده های ما بیشتر باشه میتونیم که اعداد استانداردی هستش از در واقع شماره سریال ریتمون رو تغییر بدیم. مثلا بذاریم روی در واقع عدد 115200 و بعد میبینیم که اعداد به درستی نمایش داده نیست. پس ما باید توی قسمت تنظیمات کد پایین این سرعت رفرش ریتش رو با این عددی که اینجا هست یکسان باشه. پس ما از لیست باز شده سرعت که نوشتیم رو در واقع از استانداردی که وجود داره انتخاب میکنیم و عدد مورد نظرمون رو که اینجا نوشتیم رو انتخاب میکنیم. حالا ما اگر که این رو سرعت رو درست انتخاب کنیم میبینیم که عدد به درستی در واقع ظاهر میشه و ما میتونیم از این استفاده بکنیم و اعداد رو به درستی نمایش بدیم. خب حالا من این رو تغییر میدم و دوباره سرعتش رو آپلود میکنم. پورت سریال رو نگاه میکنید که
دوباره برنامه درست نمایش داده نمیشه. سرعت رو دوباره من باید تغییر بدیم. از سرعت رو ست میکنم. دوباره اگر عدد خیلی پایین‌تر رو انتخاب کنید باز می‌بینید که خطا میده. فقط عیناً همون عددی که وارد کردید رو وارد این هم هست. خب بریم سراغ بخش دیگه ای از برنامه و در اون یک جمله رو اضافه میکنیم که حالا عددی هستش که نوشته باشه. ما اینجا بنویسیم که مثلا سریال داد پرینت پرانتز باز من می‌نویسم که کوتیشن بعد داخل کوتیشن بذارید که مثلا LED قرمز رنگ در حال چشمک زدن هستش. اول کوتیشن رو میذاریم و آخر دستور سیمیکالون رو میذاریم و بعد خروجی رو درست چک میکنیم و آپلود میکنیم، وارد کورت سریال میشیم و ببینیم که به این صورت داره نظر میشه. البته اینجا یه دونه مشکل وجود داره که یک فرد از اون خط فکر شده که ما باید تو این بخش بنویسیم که از LN استفاده کنیم. خب پس ما این رو میبندیم، این کار رو انجام میدیم، اینجا یک LN اضافه میکنیم و دوباره برنامه رو آپلود میکنیم و پورت سریال رو باز میکنیم تا ببینیم که تغییرات اعمال شد. بله و این تا 10 بار میره و مجددا میگه که برای LED زرد رنگمون هم میتونیم این کار رو انجام بدیم. و میبینید که به چه صورت اجرا میکنیم. LED قرمز رنگمون 10 بار تکرار روشن و خاموش میشه و بعد LED زردمون روشن میشه و مجددا LED قرمز روشن میشه 10 بار و بعد دوباره LED زرد تکرار میشه. پس من میتونم یک دستوری هم فور رو هم برای LED زرد رنگ بنویسم که حالا بنویسم از یک تا حالا متغیری که اینجا در نظر بگیریم، مثلا بگیم کوچکتر مساوی یک متغیر دیگه باشه نامگیر رو حالا با جمع کنیم با یک و بعد این مرحله رو انجام گروشه رو باز کنیم و انتهای علم رو گروشه رو میبریم. در آخر هم از کنترل A و کنترل T استفاده میکنیم فرمت رو درست و بعد این برنامه رو میتونیم اگر بخوایم این دستور رو اجرا کنیم احتمالاً خطا میده چرا که این متغیر تعریف نشده و به بخش میلوار میریم و متغیر رو هم تعریف میذارم. مربوط به روشن شدن و خاموش شدن LED زرد رنگ هست. LED قرمز رنگ رو هم 5 بار میکنم و بعد توضیح کاملش رو برای واقع LED زرد رنگ هم می‌نویسم و برنامه رو آپلود میکنیم. چک کردیم مشکلی نداره و بعد برای شمارنده خاموش شدن های LED زرد رنگ هم این دستور رو در واقع استفاده میکنیم و حالا آپلود میکنیم برنامه رو و مجددا پورت سریال رو چک میکنیم. ببینید که LED قرمز رنگ 5 بار روشن خاموش میشه
بعد LED زرد 3 بار روشن میشه و بعد مجددا همسی تکرار میشه و 5 بار LED قرمز رنگ روشن و خاموش میشه و بعد 3 بار هم LED زرد. خب این هم از این قسمت. دوستان عزیز اگر کسی تا اینجای برنامه مشکلی داره یا سوالی کام داره لطفا بیان کنید و پاسخ بدین، در غیر این صورت ادامه مطالب رو بیان کنید. خب جناب آقای اشکان مهرانپور عزیز هم به جمع کلاسمون پیوستن، حضور ایشون رو من ثبت کردم. خب تشکر از محبتتون، بریم و ادامه برنامه رو با هم دیگه مورد بررسی کنیم. خب حالا اگر بخوایم اعداد رو یک ذره به سمت راست شیفت بدیم، میتونیم از قبل از این دستور ما از دستور سریال فضای خالی ایجاد میکنیم و اون رو همین خط رو برای LED زرد رنگ هم اجرا میکنیم. خب و برنامه دوباره آپلود میکنیم. میبینیم که بین اعداد و در اون کامنتی که ما گذاشتیم یک مقدار الان خوندن این دستور بهتر هستش و راحت هم هستش. خب پس شاید دوست داشته باشید بین اینها فاصله بیشتری داشته باشه، پس ما بین آخرین حرفه در مورد اجراییمون دوباره یک خط خاطی ایجاد میکنیم، برنامه رو آپلود میکنیم و خروجی رو چک میکنیم که تغییرات ایجاد شده اعمال میشه و بعد از اینکه LED زرد رنگمون روشن خاموش میشه یک خط اضافه میکنیم. برنامه در جای درستی نوشته نشده، پس ما این رو باید خارج از فرق این رو بنویسیم. خب و بعد برنامه رو اجرا میکنم و میبینید که اینو 4 کنیم و دوباره اجرا کنیم و تغییرات رو با هم ببینیم. برنامه رو آپلود میکنیم و بعد خروجی رو چک کنیم، میبینید که چیز هست. میبینید که بعد از یک سیکل اجرا یک خط فاصله میده و برنامه درستی انجام میشه. برای حلقه مربوط به LED قرمز رنگ رو هم میتونید این کار انجام بدید و بعد تغییرات رو اعمال بکنید و ببینید چه صورت هستش. پس الان مشخص هستش که به چه صورت تغییرات تکرار میشه و الان رو مشخص میکنه و LED هامون روشن و خاموش میشه. این هم به این صورت. پس بر اساس سلیقه خودتون میتونید یک جمله رو به LED روش در واقع اضافه کنید. میتونید بنویسید که مثلا در کدوم قسمت در چه شماره چشمک زدن هستید و اون رو مشخص کنید. برنامه رو آپلود میکنم و بعد میبینید که تغییرات به چه صورت میشه. همچنین میتونید برای برنامه
در قسمت زرد رنگ هم برای هدیه زرد رنگ هم همین تغییرات رو بنویسیم و در واقع داشته باشیم. پس دقت داشته باشید که از این دستورات میتونید به چه صورت استفاده کنید. ممنون از نگاهاتون و وقتی که برای مطالب آموزشی این جلسه به من اختصاص دادید. خب دوستان عزیز، اگر سوالی از قسمت آموزشی که در این جلسه بیان شد دارید مطرح بفرمایید. در غیر این صورت برای جلسه آینده به عنوان تمرین زحمت بکشید مثال‌هایی رو که در جلسه قبلی زحمت کشیدید و انجام دادید رو با استفاده از پورت سریال نمایش بدید و از دستورات مختلفی که میتونید در توی کامنت ها استفاده بکنید یک نمایش رو به صورت در واقع دیداری با استفاده از پورت سریال ایجاد بکنید و اون برنامه رو برای من مجددا در قالب ورد یا PDF به آدرس ایمیل و قسمت بارگذاری فایل های سهمیات اون رو ارسال بفرمایید. تشکر از دوستان عزیزم. قبل از اینکه بریم به قسمت ارائه های دوستان بپردازیم، نکاتی رو در مورد جلسه بعد که در واقع امتحان هستش توضیح بدم و در واقع سوالات رو بگم که به چه صورت در واقع طرح میشه. دقت داشته باشید بچه‌ها، سوالات از جزواتی که تا به امروز توی سایت سهمیات بارگذاری کردم و توی کانال تلگرامی هم موجود هستش طرح خواهد شد. ضمن اینکه این برنامه‌هایی هم که توی جلسات آخر در قسمت برنامه‌نویسی ازش استفاده کردیم از قسمت کدنویسی اون سوال خواهد اومد و شما یک برنامه رو به زبان برنامه آردانیو باید توی در واقع یکی از سوالات امتحانی در واقع روز امتحان میان ترم و امتحان پایان ترم حتما چندین سوال رو برای برنامه‌نویسی باید بتونید پاسخ بدید. پس این قسمت آموزش در واقع زبان برنامه‌نویسی آردانیو رو حتما مطالعه بفرمایید. ضمن اینکه از جزوات آموزشی که به صورت PDF من هر جلسه براتون آپلود کردم و توی قسمت در واقع سایت سهمیات رو قرار دادم از اونها هم سوال طرح خواهیم. تعداد سوالات در واقع طرح شده 6 سوال هستش و هر سوال یک نمره، در مجموع 6 نمره امتحان میان ترمتون به خودش اختصاص میده. ساعت زمان برگزاری امتحانتون در رأس ساعت تشکیل کلاس هستش. برای این امتحان یک ساعت زمان کافی هستش، ولی از اونجایی که دوستان با تأخیر وارد سامانه بشن من 1 ساعت و نیم رو برای زمان پاسخگویی برای سوالات در نظر میگیرم، ولی دقت داشته باشید 1 ساعت زمان کفایت میکنه. حتما دوستان عزیز توی امتحان شرکت داشته باشن و سوالات رو بهش پاسخ بدن، سوالات رو بدون پاسخ قرار در واقع ازش عبور نکنن. دقت داشته باشن سوالات یک بار نمایش داده میشه و امکان عبور از سوالات وجود نداره. پس سوالی رو بدون پاسخ قرار ندید، چون نمیتونید به انتهای آزمون مرور بکنید و پاسخاتون رو چک بکنید و اگر از سوالی عبور بکنید امکان پاسخ دادن به اون سوال وجود نداره و نمره اون سوال رو پس از سوال ها عبور نکنید، سوال ها رو پاسخ بدید و بعد به سوال بعدی رجوع داشته باشید. پس امکان سوالات قبل وجود نداره در امتحان. این رو خیلی بهش دقت داشته باشید و حتما پاسخاتون رو ارسال بکنید و بعد به سوال بعدی. اگر دوستان عزیز سوالی از قسمت امتحان و نحوه امتحان دارن و یا آموزش این جلسه لطفا کامنت کنن که من پاسخ نشون بدم. در غیر این صورت بریم سراغ ارائه های دوستان. عرض کردم جناب آقای مهرانپور عزیز 6 تا سوال برای آزمونتون در نظر دارید. در مجموع 6 نمره آزمون. خب بریم سراغ ارائه.
خب جناب آقای مهدی امجدی داریان، کلاس در اختیار شماست، میتونید ارائه خودتون رو آغاز بفرمایید. در خدمتتون هست. بچه پاسخ تمرین ها رو ایمیل بکنید، ولی پاسخنامه امتحان نیاز به ایمیل کردن نیست، همون توی سامانه سمیاد بارگذاری بکنید، پاسخ ها رو کفایت میکنه. جلسه بعدی کلاس ندارید جناب آقای جلالی، و فقط در آزمون و در واقع آزمون میان ترم شرکت بکنید. حضور جلسه‌تون ثبت میشه و بعد نمره میان ترمتون رو هم حفظ کنید کرد انشاءالله به صورت کامل. ولی آزمونتون رأس ساعت تشکیل کلاستون هستش، یعنی ساعت 1:30 تا در واقع ساعت 3. صدای من میاد؟ بله صدای شما رو داریم، ما در خدمتتون هستیم. با نام خدا. به اصطلاح آخری که گفته بودید من میخوام ادامه بدم به اصطلاح روشن کردن برد با استفاده از ممنون. جناب امجدی یک لحظه اجازه بدید دوستان، ببینید ارائه‌ای که جناب آقای امجدی الان میخوان انجام بدن میتونه سوال امتحانی باشه، پس دقت داشته باشید که کدهایی رو که جناب آقای امجدی توی ارائهشون دارن بهشون اشاره میکنن و توضیح میدن رو دقت داشته باشید و از این کدها توی امتحان استفاده بکنید و انشالله نمره کامل امتحانی رو توی جلسه آینده دوستان کسب بکنید. در خدمتتون هستیم جناب آقای امجدی، بفرمایید. صفحه منو داری؟ بله بله بفرمایید. خب میریم سر وقت این که یه مثال ساده بزنیم با استفاده از LED توی بورد آردوینو. میخوام یه دونه از پایه‌های آردوینو به عنوان خروجی به یه لامپ LED متصل کنیم و در نهایت با یه دونه LED تنظیم کنیم برنامه‌نویسی که به صورت مداوم و روشن و خاموش باشه. حالا قطعاتی که نیاز داریم من به صورت فیزیکی در اختیار ندارم، ولی خب تو اینترنت سرچ کردمش تقریبا همینا هستش. بورد آردوینو میخواد یونو از جنس یونو، یه دونه لامپ LED 53 میلیمتری میخواد، یه دونه مقاومت 220 اوم میخواد و یه دونه برد میخواد و یه دونه هم سیم جامپر که حالا از سیم معمولی هم میتونه استفاده کنیم، مهم نیستش. حالا من شماتیکش رو اینجا بیارم، حالا تو پینت هم یه توضیح میدم شماتیکش چجوری هست. میخوایم واسه کنترل LED یکی از پایه‌های دیجیتال آردوینو رو متصل کنیم و برنامه‌ای که در ادامه می‌نویسیم رو به اصطلاح لامپه رو به پایه D13 متصل کنیم و به اصطلاح حالا کارش رو بکنیم. این شماتیکش هست، میذاره کوچیک کنم. شماتیکش تقریبا این میشه، یعنی حالا
اینجا هم اگه بخوام بگم اینو اگه اون برد سفیدی که زیرش میذارن اسمش یادم رفت تقریبا نمیدونم اسمش یادم رفت هستش جناب آقای بلبوت هست. به اصطلاح اینو لامپ در نظر بگیریم دو تا پایه بلند و کوچیک داره که پایه بلندش میشه مثبت، کوچیکش میشه منفی. این پایه منفی و مثبتش رو البته اینم بکشم اینجا یه دونه چی میگن پایه 13 اینجا داریم که حالا ما با پایه 13 کار میکنیم. یه دونه هم که حالا خروجی جی ان فکر کنم بهش میگن اینجا داریم. این وسط یه دونه مقاومت هم داریم. من اینجوری بکشمش. مقاومت 220 اوم تو شکل ذره واضح‌تر من اینجا یه سر این مقاومت رو وصل میکنیم به این پایه 13 و یه سر دیگه رو وصل میکنیم به مثبت این لامپمون و از این منفی هم مستقیم وصل میکنیم با از این سیم های آماده که بهش جک توی همچین چیز میگن. به این صورت وصلش میکنیم و حالا میریم که برنامه‌نویسی داشته باشه. حتی این پایه ها چیزه باید بره تو اون برد برد همچین چیزی اسمشو نگردم و حالا به صورت سیم به برد آردوینو وصل میکنیم و این تقریبا شماتیک کلیش میشه واسه سخت افزاریش. این نرم افزاریش هم اینجوریه که برد آردوینو خودمونو که قطعا با یو اس بی وصل میکنیم به کامپیوتر میکنم. کامپیوتر به صورت کام اینو میشناسه یه اشتباه نکنم و برنامه آردوینو IDE رو روی سیستممون اجرا میکنیم. من در حال حاضر حالا سیستم شرکت هستش، من سیستم خودم نیستش و یعنی اونجا داشتم برنامه آردوینو رو. بعد این نرم افزار آردوینو که حالا همچین هستش میتونید نصب بکنید. حالا طریق نصبش رو استاد گفتن چجوری هست، حالا من وارد اوناش نمیشم. برنامه که ما می نویسیم به این صورت هست که تو اولین خطش ما جای این کلن به اصطلاح LED بیلت این هایی که اینجا هست ما باید اسم پایه‌مون رو بنویسیم. یک پایه D13 مون هست. اینها رو این خط اول رو همراه با این خط توی قسمت به اصطلاح بالا که ستاپ همچین چیزی تنظیماتمون یعنی اونجا می نویسیم این دو خط رو وارد می‌کنیم. ببخشید این فقط این خط هستش. این خط رو توی حلقه اصلی باید وارد کنیم. دیجیتال رایت رو می نویسیم. باز هم اسم پایه های یعنی به اصطلاح روشن هست. تو خط بعدی هم اونو خاموش میکنیم که حالا مدت زمانش رو 1000 دیلی یا 1000 میلی ثانیه تعیین میکنیم. تو خط بعدیش هم بعد میایم این لامپه رو لو میکنیم یعنی خاموش میکنیم این D13 رو و در انتها هم که وقتی که این خاموش شد دوباره دیلی می نویسیم واسه 1000 میلی ثانیه و اونو دوباره روشن میکنیم. حالا تقریبا این شکلی میشه تصویرش که اینجوری بس شده باشه. حالا سورس یه جاش هم بخوایم ببینید اینجوری هستش. حالا من این LED بیلت اینا رو من دست نزدم. حالا هر به اصطلاح پایه‌ای که وصل میکنید اون پایه رو بعد اسمش رو بنویسید و شماتیک کلی سورس این برنامه‌ای که میخوایم به اصطلاح LED روشن و خاموش بشه این شکلی هست توی برد آردوینو.
استاد اگه سوالی هست ما در خدمت. خب تشکر میکنم از جناب آقای امجدی عزیز با ارائه کامنت که فرمودید. دوستان حتما در واقع قسمت کدها رو و کدنویسی ها رو کامل بنویسید توی سوالاتی که توی امتحان از قسمت برنامه نویسی داده میشه و توضیحات اونها رو هم یا کامنت بذارید یا توضیحاتش رو روبروی اون خطی که می‌نویسید حتما ذکر بکنید که اون خط چه کاری رو توی برنامه انجام میده و برنامه‌تون رو به صورت در واقع کلاسیکی که و استانداردی که به صورت برنامه‌نویسی هستش خط به خط بنویسید و اون رو برای من ارسال کنید. خب دوست بعدی که عزیز بعدی که آمادگی ارائه خودشون رو دارن لطفاً بیان کنن که اجازه دسترسی بهشون بدیم و ارائه خودشون رو انجام. خب جناب آقای هاشمی عزیز ما در خدمتتون هستیم، ارائه‌تون رو میتونید انجام بدید. ما در خدمتتون هستیم دوستان، بفرمایید. سلام استاد، خسته نباشید، وقتتون بخیر. سلام، وقت شما هم بخیر، بفرمایید. خب ارائه بنده من چون که قطعات آردوینو رو داشتم دیروز من یک فیلمی گرفتم که در این رابطه است و این کار رو انجام دادم که LED ها خاموش روشن بشه و این کار رو برای ما انجام بده. خب ابتدا من کدها رو بررسی کنیم. کداش خیلی ساده است. ما یه دونه پایه تعریف میکنیم برای خاموش شدن یک LED، خاموش و روشن شدن. پایه رو تعریف میکنیم و میگیم که پایه HR یک بار یه 5 میلی ثانیه روشن بشه، 5 میلی ثانیه هم خاموش بشه. خیلی یه دونه هم این هم تعریف میکنیم براش. کدش کد ساده ایه. خب حالا سیم کشی ها اینا رو بخوایم چک کنیم. بورد آردوینو این قسمت و این قسمت پایه های دیجیتال هستش و سمت راست پایه های دیجیتال، سمت چپ پایه های آنالوگه. ما در این قسمت هم خب 10 تا پایه میتونیم متصل کنیم که میبینید موسم روش هستش که یه دونه پایه GND داریم. اگه نگاه کنید همون پایه منفی ما هستش که سیم کشی منفی انجام بدیم و ما چون که توی کد نویسیمون پایه 4 رو تعریف کرده بودیم، بعد سیمی که میخوایم بکشیم به برد بوردمون باید به پورت 4 بزنیم، به پایه 4. خب اینم برد بوردمونه که برد بوردمونه که به صورت حالا پشتش هم چسب داره. اگه بخوایم روی تخته چیزی بچسبونیم. یک LED هم داریم که یه پایه مثبت و یه پایه منفی، صورت کوتاه بلند داره. یه دونه LED حالا در ادامه میخوام 2 تا LED خاموش روشن بشه، 2 تا LED ها نشون دادم و یک مقاومت و حالا سیمای نرکی به نرکی داریم که حالا معمولا سیمای قرمز و مشکی برای مثبت منفی استفاده میکنن. حالا من سیماش رنگ‌بندیش فرق میکنه. خب ما این کابل که برای آردوینو هستش تایپ B هستش متصل میکنیم به بورد آردوینومون و اینکه حالا سیمای نرکی به نرکی یعنی منظور این هست که دو سرش متصل میشه که ما به پورت به پایه 4 متصل میکنیم و سیم دیگر رو باید به پایه GND متصل کنیم. خب ما همین جوریش هم میتونیم LED رو به سر سیم ها ببندیم ولی از برد بورد استفاده میکنیم یا که مقاومتمون رو بیایم بتابونیم به سر LED مون، ولی این کار انجام نمیدیم، از برد بورد استفاده میکنیم. برد بورد هم از به صورت 5 تا 5 تا اگر دقت کنید با هم متصلن و این سمت بالایی هم به صورت ردیفی هستش. خب
ما پایه آبیمون سیم آبی پایه منفی هستش و سیم سفید ما هم سیم پایه چهارمون هستش که متصل میکنه. LED اگه بخوایم به صورت جداگانه متصل کنیم LED میاد میسوزه یا یه صدای خیلی کمی میده که میسوزه. خب ما باید از یه دونه مقاومت استفاده کنیم. خب این مقاومت ما میگیم چیکار میکنیم؟ یه سرشو میزنیم به این ور پایمون که باعث بشه که ما LED مونو در واقع انگار به این تابوندیم انگار به پایه LED مون، وگرنه سیم کشی خاصی نیستش. اگر دقت کنید من این پایه رو بله نما کنید از ادامهش که من برنامه رو آپلود کرده بودم. خب این برنامه آپلود شده بودش و حالا خاموشش هم میشه و خیلی ساده بود این برنامه. حالا برای انجام میبینید دوتا سیم و یه مقاومت LED، برای انجام دوتا LED برنامهش به این صورت میشه که مثال 2 کاری هم نداره. اگر دقت کرده باشید ما باید البته توی آردوینو بچه‌هایی که ESP کار میکنین با اینترنت اشیا باید اینجا رو بردمون رو تغییرش بدیم به آردوینو یونو، وگرنه نرم افزار که مینویسیم یا برنامه‌ای که مینویسیم کار نمیکنه. خب اینم برنامه‌ای که هستش. حالا ما از پایه 6 استفاده می‌کنیم. این 10 تا LED هم متصل کنیم. میگیم که پایه 6 حالا من میخوام سیم کشی کنم این برنامه رو آپلود کنیم. این برنامه ما 2 تا LED رو خاموشش هم میکنه که به این صورتی که اگر دقت کنیم خب ما یه دونه سیم دیگه احتیاج داریم با یه مقاومت و یک LED که LED اون رو باید بزنیم به خب این مقاومت به طبق رنگبندی های مقاومت باید دقت بشه که من اینجا اتفاقا استاپ بزنم بذار اینجا رنگبندیش بود. آره البته بر حسب رنگبندی ها که دقت کنید درصد خطا مضرب و عدد دوم عدد اول هستش که یک سری قانون ها داره. ما بر حسب اینا بعد مقاومت خودمون انتخاب کنیم که چند ohmه. خب ما یک LED دیگه هم حالا متصل میکنیم پایه بلندتر LED پایه مثبت و پایه کوتاهترش پایه منفی هستش. به همین صورت انگار ما مقاومتمون داریم به سر LED مون میتابونیم انگار، وگرنه کار خاصی نیستش. خب ما سیم دیگه رو به پایه 6 اینجا متصل میکنیم این پایه، یعنی یه دونه فاصله داره با پایه 4 پایه 6 متصل میکنیم و خب متصل میکنیم و حالا میذاریم به بردمون و LED خودمون رو متصل میکنیم. این توی برد بورد اینا همه به هم متصل، برای همین اینجوریه. توی استاد درس میدن وقتی که موس میرفت روی بورد قشنگ مشخصه. خب حالا من چون برنامه رو آپلود نکردم حالا یه فیلمو استاپ زدم و دوباره برنامه رو آپلود کردم. خب میبینید که حالا دوتا LED داره با هم کار میکنه، یه بار این یه بار به این صورته که یه بار این خاموش میشه یه بار. اگر میخوان همزمان بشه میتونیم برنامه یه تغییر کوچیک بدیم، میگیم اول خاموش بشه بعد بشه. خب ارائه بعداً تموم شد. استاد خسته نباشید. بذار صدام رو باید ازش میکنم از ارائه خوب و کاملی که جناب آقای هاشمی عزیز ارائه فرمودن. بچه‌ها دقت داشته باشید از این بردهای آردوینو و این LED ها میتونید برای طراحی بردهایی که برای در واقع بردهای تبلیغاتی که حالا برای مغازه ها برای اسم نوشته هایی که حالا روی بردهایی که با LED کار میکنن استفاده بکنید و در واقع خیلی از برنامه هایی که حالا ما اگر سیستم بسکام قبلا کار کرده باشیم دوستان و در واقع آشنایی با اون داشته باشید، خیلی از برنامه هایی که توی سیستم بسکام میتونستید ازش استفاده بکنید و اونها رو بنویسید. برای بردهای آردوینو هم میتونید اونها رو در نظر بگیرید و برنامه های متنوعی رو و خروجی های متنوعی رو برای اونها طراحی بکنید و ازش استفاده کنید. خب دوستان عزیز اگر کسی سوالی داره ما در خدمتشون هستیم.
در غیر این صورت بریم ارائه نفر بعدی رو داشته باشیم. خب کسی از دوستان هستش که آمادگی ارائه داشته باشه؟ از دوستانی که تا به حال ارائه انجام ندادن کسی هستش که آمادگی داشته باشه؟ جناب آقای حاجمیری عزیز ما در خدمت شما هستیم. جناب باقری در خدمتتون هستیم، ارائهتون رو میتونید آغاز بفرمایید. سلام وقت بخیر. صدا هستش؟ سلام علیکم. بله در خدمتتون هستیم. بفرمایید. جسارتا استاد با بورد آردینو یه ارائه داشتیم استخراج کریپتوکارنسی یا ارز دوینو کوین. حالا سایتش هم یه ذره اذیت می‌کنه واسه آموزش و اینا. من مجبورم حالا یه ذره با کپی و اینا پیش برم. اینو فیلتر هستش. مشکلی نیستش، در خدمتتون هستیم. بفرمایید. سلامت باشید. صدام هست همچنان؟ ببخشید من بله صداتون رو داریم. بفرمایید. خب میخوایم که استخراج دوینو با هم ببینیم چجوری به چه صورته. اینکه دوینو کوین یه مثل بقیه رمزارزهای دیگه زیاد احتیاج به سیستم خیلی قوی و پیچیده‌ای نداره. با یه پی سی یا لپتاپ یا این بوردهای زمین دستی خودمون بچه که کار الکترونیک می‌کنن شاید خیلی هاشون خیلی وقت باشه که یه بورد آردینو یا مثلا رزبری پای اورنج پای داشته باشن که اصلا باش زیاد کار خاصی نکنن، صرفا انجام یه پروژه دانشگاهی بوده باشه، یه جا افتاده باشه. و با این روش میتونن که راحت به سیستمشون وصل کنن، کامپایلش کنن، بعد عملیات ماین کردنش رو انجام بدن. و صرفا این ماین کردن جنبه آموزشی داره، بیشتر واسه همین پروژه یا مثلا کسی که بخواد یه از اون بیهودگی فاصله بگیره به درد می‌خوره. یعنی زیاد ارز به عنوان طولانی مدت نشوش نگاه کرد یا سرمایه گذاری کرده شوش. و اینکه اوپن سورس هستش و بعد ما الان جلوتر می‌بینیم که روی سایت گیت هاب هم هستش، تو دسترس هستش و بعد یه الگوریتم داره که دوکو اسوان هستش. بر اساس این الگوریتمی که خود شرکت دوینو گذاشته، حالا افراد میتونن ماین بکنن یا حالا بر طبق اون عملیات سوشال رو تغییر بدن یا اگه پیشرفتی حاصل شدش و اینا. و دشواری خیلی خاصی هم نداره. حالا هر بلوکش به یه جورایی زیاد هش زیادی نمیده به ما، ولی در حدی هستش که مثلا بتونیم از اون دستگاهی که داریم یه استفاده بکنیم، یه پروژه‌ای باهاش هندل بکنیم. و در عوض اینکه ما اون ماین رو انجام میدیم یه مقدار پاداشی به ما میده، یه درصدی میده مثل بقیه ماینرها. چون مثلا ماینرهای بزرگتر مثل S9J و S19 و اینا با این تفاوت که حالا خب هر کدوم الگوریتمش رو فهم میکنه. اون بر اساس هر چند درصد ماین کردن یه میزان خاصی به ما
مبلغ رو به کیف پول ما واریز میکنه به ما تعلق میده، اینم به یه اندازه خاص خودش. بعد از بردایی که دوینو کوین پشتیبانی میکنه، آردینو یونو، نانو، مگا، دویو و ترومینیو ETC. بعد از برد ESP 8266S مدل‌های نود MCU و ویم OSش و ETC. و برد دیگه مثل رزبری پای از تمامی مدلاش، اورنج پای که این دوتا میشن سیستم‌های تقریبا گرافیک دار، ولی خب آردینو رابط کاربری نداره، ما باید واسه از همون کابل پرینتر و یه دستگاه ثانویه این عملیات رو باشه انجام بدیم. اول ما باید وارد سایت دوینو کوین بشیم. آدرسش همینجا گذاشتم doinocoin.com و یه بالای گزینه داره مثلا گت استارتر. من حالا این سایتش هست. ما برای اینکه بخوایم سویچ دانلود بکنیم اول نرم‌افزار آردینو خب باید داشته باشیم برای کامپایل کردن و بعد اصطلاحاً یادم رفت معذرت خواهم، اینکه برد رو بهش بشناسونیم و این برنامه رو داخل اون ما کامپایل کنیم. داخل خود سایت گیت هاب هم باشه، ولی خب از سایت داینوکومی ما منتقل میکنه به خود گیت هاب. ما بالا بحث سیستم عامل مثلا ویندوز هست، این گزینه نمیدونم 48 مگ تقریبا حجمشه، ما منتقل میشیم به سایت گیت هاب که جسارتا من اینجا دارمش، اینو میبندم. از اینجا حالا میایم پایین‌تر که انجین رو بتونیم دانلود بکنیم. من عقب خب دانلودش کردم. این سورس برنامه هستش، حالا برای بردهای مختلف و یعنی سری‌های مختلف آردینو داخل خودش داره. و یه وقت ما اینو لازم داریم، این فایل رو لازم داریم که ببخشید این میشه کد ما اینو باید از طریق برنامه اینو کامپایلشون روی سیستم، فقط قبلش ترجمهشون قبل اینکه برنامه باشه بردتون وصل باشه بعد میتونیم کامپایلشون انجام بدیم، ولی قبلش باید یه دونه ما اینجا ولت درست کنیم. توی سایت wallet.doinocoin.com ما باید عملیات لاگین رو انجام بدیم که متاسفانه سایتش فیلتر هست. باید حالا من اینجا فیلترشن روشن، ولی بازم همچنان خیلی سایت سنگینی هست. اگه اجازه بدیم من بقیه‌اش از روی شات‌های یه سایت که اینو تقریبا میشه تا حدی آموزش شده بود من از طریق اون برم جلو. ببخشید وقتونم گرفتم. استاد معذرت یه لحظه ببخشید محل کار هستم، خیلی از همتون معذرت ببخشید. جانم. خواهش می‌کنم. مشکلی نیست جناب آقای باقری عزیز، راحت بشید.
استاد من معذرت میخوام ببخشید یه مقدار سخت شد محل کار بودن. جسارتا وارد سایت wallet.doincoin میشیم. اینجا باید گوگل رجیستر بزنیم که ما بتونیم یه حسابی بسازیم، یا قبلش الان آپدیت شده که زیرش به ما میگه که من هیچ حسابی ندارم. اون رو انتخاب میکنیم. بعدش میام توی این قسمت بالا یه یوزرنیم انتخاب میکنیم، پایین یه پسورد، پایین هم پسورد اون رو دوباره وارد میکنیم، یه ایمیل هم بهش میدیم. بعد میریم مرحله بعدش، اینجا انتخاب میکنیم که این قسمتی که وب ماینر هستش انتخاب میکنیم که ماینر ما چیه. حالا تو مرحله بعدی یه یوزرنیم به قول معروف اسمی بهش میدیم صرفا برای اینکه یه اسمی باشه. بعد تعداد دستگاهی که میخوایم باشیم ماینر انجام بدیم، تعداد آردینومون چیه. بعد یه اسمی هم برای جناب باقری عزیز، ما تصویر مانیتور شما رو نداریم. اگر زحمت بکشید یک بار دیگه که دسکتاپتون رو انجام بدید ممنون میشم. واسه الان چی الان هستش؟ الان بله در خدمتتون هستم. بله در خدمتتون هستم. جسد من یه بار دیگه از اول میگم، من معذرت میخوام کوتاهی از من بود. وارد سایت wallet.doinocoin.com میشیم. یه یوزرنیم هم میخواد با یه پسورد، ولی خب چون ما قبل ثبت نام نکردیم روی گزینه رجیستر باید بزنیم که حالا الان رو آپدیتش این رجیستر رو حذف کرده. یه گزینه گذاشته باشیم که من حساب کاربری ندارم، روی اون کلیک میکنیم، وارد یه همچین پیجی میشیم، یه یوزرنیم بهش میدیم، یه پسورد. بعد همون پسورد رو یک بار دیگه وارد میکنیم که مطمئن بشیم که مثلا ما یا ربات نیستیم یا برای اینکه به قول معروف کار از محکم کاری نمیکنه بشه. بعد یه ایمیل بهش میدیم. بعد رجیستر اکانت رو میزنیم، وارد این صفحه اولیه یا هومش میشیم. پایین از گزینه وب ماینر کلیک میکنیم، وارد اون اول که قسمت نام کاربری همینجوری علامت گذاری شده، دوم تعداد اون دستگاهی که ما میخوایم باش ماین رو انجام بدیم، تعداد آردینومون هستش یا اون بوردمون، حالا رزبری پای یا هر چی. گزینه سوم هم یه اسم مستعار براش انتخاب میکنیم. بعد روی این قسمت ماینینگ استارت هم که شروع میکنیم برای مان کردن. تو قسمت پنجم به ما مثلا میگه که چه مقدار داره ماین میکنه، چه تعداد هش رو در بر میگیره و این داستان ها. و اینشالله برای اینکه بتونیم این عملیات رو دوباره انجام بدیم، بتونیم اینا رو ببینیم، نیاز هستش که ما از طریق اون کابل و برنامه آردینو کامپایل بکنیم اون کدی که ما از سایت گیت هاب دانلودش کردیم. و بعد اینکه کامپایل رو انجام دادیم، چون من متأسفانه بوردم گم شده، بوردش داشتم آردینو مینی داشتم ولی نمیتونم اینجا به صورت کامل توضیح بدم خدمتتون. موقعی که میخوایم کامپایلش بکنیم از قسمت تولز، حالا بازم پیداش نکردم ببخشید، از گزینه تولز روی برنامه آردینو روی گزینه بورد کلیک میکنیم، نوع بوردمون رو انتخاب میکنیم. بعد باید پورت رو انتخاب کنیم که البته گفتم قبلش باید دستگاه طریق اون کابل وصل شده باشه. بعد این کدی که داریم وارد برنامه میکنیم و کامپایل شروع میشه. بعد اگه همه چیز درست پیش بره، طبق روال کار انجام بشه، روی لپتاپ اون سیستم که داریم درست انجام بشه همه این مراحل، دو تا LED قرمز و سبز هستش که مال پایه‌های TX و RX هستش. بعد شروع میکنم به چشمک زدن. وقتی اینا چشمک میزنن به این معنی که برنامه در حال رد و بدل شدن و این داره کامپایل صورت میگیره. وقتی پروگرام اینا تموم بشه، دو تا LED خاموش میشن. بعد بورد ما دیگه آماده است و میتونیم تو قسمت استارت ماینینگ کلیک بکنیم و دیگه برای مان شروع بشه. هر چقدر تعداد بوردها بیشتر باشه
این قدرت ماین کردن میه بالاتر و مقدار اون هشی چی میگن پاداشی ما میده درصد همکاش ما میده بیشتر میشه. باز معذرت میخوام که یه ذره ارائه‌ام ناقص بود و یاد نتونستم کامل توضیح بدم. انشالله اگه شد دفعات بعدی بهتر. تشکر میکنیم از شما، ممنون هستیم از وقتی که گذاشتید و ارائهتون رو آماده کردید. خب اگر دوستان عزیز سوالی دارن من در خدمتشون هستم. از جناب آقای ببخشید. خواهش می‌کنم. خب جناب آقای سید جلالی که فرموده بودن در واقع سوالشون در مورد سوال امتحانی بود. سوالات امتحانی بچه‌ها هر ششتاش که قطع به یقین با هم دیگه متفاوت هستش، ولی امکان بازگشت در زمان پاسخگویی به سوالات قبلی رو ندارید و دقت داشته باشید که حتما سوال رو بدون جواب باقی نگذارید و پاسخش رو آپلود بکنید، یا اگر توی خود سایت جایی برای جواب دادن هست اونجا جواب سوال رو تایپ بکنید و بعد به سوال بعدی رجوع بکنید و سوال بعدی رو پاسخ بدید. این از این قسمت. اگر در حین در واقع برگزاری آزمون هر مشکلی بود میتونید با ایمیل بنده در واقع با بنده مکاتبه داشته باشید و مشکلتون رو بیان بکنید انشاءالله که بتونید مشکل رو حل بکنید. خب دوست عزیز دیگری که آمادگی ارائه دارن لطفا کامنت بذارن تا ما اجازه دسترسی بهشون بدیم و ارائهشون رو انجام. خب اگر دیگه کسی آمادگی برای ارائه نداره اجازه بدید من یک حضور غیاب داشته باشم و شما تا هفته آینده و آزمون پیش روتون به خدای منان بسپارم. دقت داشته باشید بچه‌ها، اسامی که میخونم حاضریشون رو ثبت کردن.